خوب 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 که خوب حرف عروسی جلوی من نبیارید اون روستگ من بالا بیاد. کی حرف عروسی زد؟ من عروس تو غم اون دوبراره شریک میدم بعد جلوی من شیر فرهاد نکنی تو خجالت نمکشی؟ من کی و گفتم شیر فرهاد، من فقط گفتم خوب. خب خوب یعنی چی؟ خب یعنی عروسی دیگه، خب یعنی شیر فرهاد دیگه. خانوم شما اینقدر شلوغش نکن، من به شما توضیح میدم. خانوم شما صبر کن، لیلو شما صبر کن. ببین خانوم منو گوش کن، گریه نکن خانوم، منو گوش کن. میگم خانوم من دیگه دختر عقد کرده تو خونم نمیتونم نگردارم، درست نیست؟ زشته دیگه، راست بگوه بابا. چرا مردو؟ دختر عقد کرده همجا تو خونه بمونه، هی واسهش حرف در بیاد. خیلی بی‌انصافی دیدی هر جفتتون، واقعا بی‌انصافی دیدی. چرا؟ بردار زودم از من بگرفتید ورس. نمیخوایی درست هم بکنید پسر دکترم ورسه تو غم وصلت این پایین برنی با ما شریک بشه. حالا چی شده؟ مامان چه اینجوری بکنه؟ اون که میدونه اعصاب منصاب درست حسابی نداره، میاد همیشه خراب بکنه ها. چه بهتر؟ چه بهتر؟ اصلا تا دکتر کیوونم نویاد من عروسی نوگیرم. شمشاد شاد خانم گوش کن، شما من به شما چی میگم؟ ما که براش نامه دادیم، دعوتش هم کردیم، شما اجازه بده مقدمات عروسی رو ما فراهم بکنیم. تا اون موقع رسید اگر هم نرسید که... اگر نرسید چی؟ شمال نخود، ای ریشه نخود، ای نوتاسکویل عزیز، ای سردار، ای سرور من، بس دیگه انقدر پاچه خاری نکن. مثل که طویله و کارمسترام همه چی در داره، همین چی درت میندازی پای میای تو چی کار داری؟ چی قربانت برم، شما به بزرگی خودتون ببخشید. قربانت برم مشتلق وعده تا بگوام. مشتلق برای چی؟ براتون نامه آوردم. میدم نامه از کی؟ از چی؟ از آن دکتر، از آن بچه کمپوت، از آن چاقل آبادو، از کیوو. جانه سر بده میشلو بده من فخ میدم، نامهشو فخ میدم. الهی قربونت برم، الهی قربونت برم، الهی قربونت برم. خب حالا نخونی استرس نه بذار لیلی جو، من که عینکم دنبالم نیست که بخونم چرا؟ چقدر من گفتم دو کلاس سواد یاد نگیری. حالا اگه بخون جز بزنی به این دلیل. همه پروفسور و سواد هم اینجا هرچنگ قورباغه‌ای داشته به این دکتر داشت. الهی قربونت برم، بگوید دکتر همه خطشون خرچنگ قورباغه بید، هرچی خرچنگ قورباغه‌اش بیشتر بشه اصلا کلاسش بیشتر. من فردا میرسم براره، تا من نرسیدم عروسی نوگیرین. بابا گل سرخ و سفید ارغوانی فراموشم نکن تا تب شعرم داشته بید قربونت برم. اصلا تو کیفون پسر دکترم نویاد، من عروسی نوگیرم. مشتلق منو بده بیزمت مشتلق بده شش آقا جان نسان شش شیر فرهاد ها؟ نه با شما نیستم، با عقبیتونم ببخش. شیر فرهاد بیداری؟ میگم ببین من خوابم نمیبره، آرتروز گردن گرفتم. الهی آرتروز که گفتی یعنی چه؟ یعنی درد، یعنی مرض گردن گرفتم. نمیشد این عخبیتون پلو دواش سالار جون میخوابی؟ یعنی الان تو ناراحتی که برادر زنات پیشت و خوابیدن؟ نه من دارم بال در میارم الان از خوشحالی. کیانوش چیه؟ من خواب و دیدم که ای کیوان اومده ای عروسی ما را من و لیلونه به هم وزده. خب شام زیاد خوردی بابا، مگه بیکار بیاد عروسی شما رو به هم بزنه؟ نه بیکار نبید، این نجات پرست بیده چش نداره پایین براره ای و بینه. من نمیدونم، مگه نمیگین رفته شهر تحصیل کرده پزشک شده؟ نه نه پزشک نه، دکتره. همون کوفتی که تو میگی شده. خب پرستیژ اجتماعی آدم
بهش اجازه نمیده بیاد عروسی به هم بزنه. آیه الان این چیزایی که این وسط ها گفته یعنی چه؟ یعنی مرض، یعنی کوفت. او وقت این درد آرتروز با این درد ای پرستیج ای چه فرقی بکنه؟ جون لیلونت بگی بخواب. آه بخوابی شیرفرهاد با تو نیسته با این اخویت هم شیرفرهاد میگم شما راحتی؟ گفتم یهوی ناراحت نباشی، گردنم داره بازوتون رو اذیت میکنه. رابین هود براره کم بود، جان کوچولو رو هم آوردم بغل من خوابوندم. ای چند تا؟ ای دو تا. و ای چند تا؟ ای پنج تا بید. سلام. سلام. خوبی؟ خوبن همه خوب. همه خوبن خیلی من. همه خوبن دیگه. ای کیه؟ ای بچه یه مردمه. اینجا هست. اینجا چی کار میکنه؟ ای همطور ای دوستمه. تو خوبی؟ منم خوبم. راستی چقدر اشغولی شدی شیرفرهاد. ای که گفتی الان خوبه یا بد؟ یعنی خوب، یعنی نمره 20. اشغولانه خودت بیدی. مرگ تو برای چی بخندی؟ شیرفرهاد اومدم اینجا سر قرار که برات یه خبر خوب آورده باشم، یه خبر بد. خبر خوب چی؟ خبر خوبیه که حالا که پسردایی هم پسردایی گردی هم دیگه بی خیال ما شده بید به سلامتی، بعدم جواب آزمایش شما خوب میده، اینه که دیگه بابام الان دیگه حسابی سمه شده که دیگه باید عروسی بکنیم. دیگه هیچ کسی نمتونه آشیانه اشغولانه ما رو ویران بکنه. این خبر بد چیه؟ خبر بدیه که کیوان فردا ویاد دیگه نبتونیم با هم عروسی بکنیم، او آشیانه اشغولانمون رو ویران بکنه. خب حالا چی کار باید بکنیم؟ ببین آخه اون کیوان که اصلا نبدونه که ما با هم نمزد بکردیم، یکی باید باهاش حرف بزنه. همه در برابر اون کم ویا. شیرفرهاد تو باید بهش بگی یه شیری مثل تو فقط باید بهش بگوه. گوش بگی لیلو ببین چی بگوه. من اگه بخوام جلوش وایسم ممکنه با هم درگیر بشیم، بزنم یه بلای سرش بیارم. خودت شما باید اینا کنترل بکنید. ببین شیرفرهاد اینجوری نشودا. ببین من همه چیو بدونم، همه چیو میدونم که این که کیوان اصلا از بچگی حالش از تو به هم بخورده. خب بعد این که هر وقت هر پایین برره میبینه تنفر از خودش در بکنه، این که اصلا میخواد سر به تن شما نباشه، من همه اینا رو میدونم. ولی من از شما خواهش میکنم شیرفرهاد باهاش صحبت بکن، یکی بهش بگو دیگه. آخه الان دکتر شده، عوض شده، شاید کاریتون نداشته باشه. خواهش میکنم. من این چیز این من نمیدونم این ها. ببین مدل بزدلی برداشتی ها، نکنه میترسی؟ من میترسم. من نوترسم. شیرفرهاد من دیگه دیرم شده باید برم، فقط فردا یادت نره بیای مراسم استقبالا. دیگه نیای موابو ها پدر دراره. خدافز آقای معلول. راست برگوید. چرا وترسی؟ راست برگوید یا نه وترس؟ ای چند تا؟ ای چهار تا. چه کردی بگور، دست درد نکنه. ای که ای جا نوشته یعنی چه؟ خب نوشتم ورود ناگهانی دکتر کیوون بالا برره به خاک برره را
تبریک عرض و کنیم. واقعا که غنای ادبی در این شاهکار شما داره بیداد میکنه. اگه اجازه بدید به همین مناسبت یه قطع شعری از خودم در و کردم بخونم. بگور بخون بخون بگور. اگر آن ترک شیرازی به دست و یارد دل ما را. این شعر آقا بذار شعرشو بخونه. راست بگوی. بذار بخونم دیگه. بخون. اگر آن ترک شیرازی به دست و یارد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. احسن بخون احسن. ناز نفس چه سروده. من ببخشید نمیتونم سکوت کنم، مجبورم بگم که این شعر دزدی بوده. دزدشم انقدر ناشی بوده که نمیدونست شعر رو از کی دزدیده. این داره لطمه بزنه به طب شعر من. راست بگوه. خان ولش کن بگور جان، چقدر شد پول شعره؟ 2 تومن بشه. همیشه که این شعرهای تو 1 تومنی بود. 1 تومن به خاطر شعری که خودم در کردم، 1 تومن به خاطر لطمهی که به طب شعر من وارد کرده بید. راست بگوه. ببین بگور جان، این 1 تومن رو بگیر، 1 تومن هم از خودش بگیر. 1 تومن بله. لطمه زدم نه؟ بده. ببخشید مزاحم اوقات شریفتون میشم. این 16 کی تشریف میارن؟ کیوان از بچگی همیشه آنتاید بید. ببخشید چی بید؟ آنتاید بید. آنتاید بید. شما حرف که بزنی به من نگاه کن. نه داشتم با تلفظ جدید آنتاید آشنا می شدم. تو بی خود بکنی با کسی آشنا بشی. نه من منظورم این بود داشتیم که با هم مرور می کردیم. تو اصلا بی جا بکنی با دختر غریب چندگی. نمی خواهد دختر تو چیزی بگیم. چی روش بگم جیگر؟ تو این دختر من خون به جیگرش برکردی. بعد یه چیزم بهش بگم. ای همیشه همینجور بکنه، این تبلک من اذیت بکنه، آبر ریزی بکنه. تو اصلا چرا چی از جان خانواده ما میخوای؟ اینه بختک خودت ها انداختی، چرا دست از سر این خانواده ما ور نمیداری؟ ببخشید من یه سوالی داشتم. کسی اینجا نمیدونه من چرا تو این خراب شده موندم؟ نه حدس میزدم. همچین تو سبای بستید این داشته نقدر شلوغ میگم تو خیلی نبکن بیر ندادی تو هم چی بید با من کار نه من که نبید چی بیده تو یا من تو رو نه شیرور ها هشت تبلکو تو من کنم شیرور ها خیلی خوب به افتخار ورود دکتر کیوان یه دست مرتب بزن. آقا مگه اومد؟ نه گفتم چی برای اینکه هم تو دوره هم باشیم. ببخشید من فکر نمی‌کنم دیگه ایشون تشریف بیارن. اگر موافق باشی این جمع گرم و صمیمی متفرق بشن تا یخ نزدیم. آقا کیانوش اگه شما یخ بکردید بتونید برید، ولی ما اینجا ومونیم. دکتر همیشه خوشقول بید. الان ویا. بله الان ویا دکتر خوشقول بید، منتها خودشون خوشقول بیدن چون مرکبشون خره خر که نمی‌فهمه خانم، برای اون میگم. آقا کیانوش حواستون باشه ها، چند روزه این مدل متلک فکر نکنی ما نمی‌فهمم که شما هی دارید تیک می با شوهر من درست صحبت و کن. دوستی ما سر جای خودش. من الان خواهر شوهرت بیدم. تکان بخورید حالت جا بیاد. شوخی میکنه دیگه. نه اصلا. اصلا باورم نمیشه به خاطر من تو روی دوستش واسهات. نه یه چند وقتی بید و خواستم حالشه و گیرم دنبال بهانه و گشتم. و گوهر شادی نجان فکر نمکنی لباست همچی مناسب استقبال از یک دکتر نبی؟ همچین وگو این دکتر آدم فکر مکنه چه خبر بید. حالا اگه بچه تان سیکل گرفته بود چه کار مکرده؟ البته اینو راست وگویی، سیکل گرفته بود که هیچی دیگه. مگه دختر ما سیکل گرفت چی کار مکردیم؟ دادیم به پسر بی سواد شما. حالا من حیوه خام هیچی نوگو. اما ببین شیف الان مثلا چی میخوای بگی؟ با پسر من درست صحبت مکنه، حرف زیادی از خود در بکنی و گویم او شیفرات و یاد سب کن بینم منه از غول میترم. بزن حرف خودشو بزن. وی اومد کور سلام سلام. من وی اومدم خبر بدم چون دیگه آدم بدجنسی نیدن، خیلی هم مهربون بیدم من همین. دوباره ده
دکتر چیزی بشه؟ نه چیزی که نباشه، فقط تلگراف برداد و گفت که تا وقتی من نیومدم عروسی نبگیری. اصلا غلط کرده، از این پیغام داده. ما مراسممونه میگیریم، رسید نرسیدم به درک نمیشه. نه این کارو نکن، از من وحش نبید، این کارو نکن. اگه باید من خون را بندم، چون آدم خیلی خطرناکی بیدی. هایی که یعنی چه هایی که بگویی؟ هایی یعنی که این چیز شیر فرهاد، من خیلی ناراحت میدم برات، من خیلی نگرم. چرا همچی بکنم؟ من چجوری داغ دوری تو رو تحمل بکنم؟ حالا که چه؟ هایی چیز کیبون برگفت که بهت پیغام بردم که یا پاشو از زندگی ما وکش بیرون یا گورشو وکنه بر. بگو ببینم، ها همه اینا رو تو تلگراف گفته بود؟ نه، ها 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 خودش برگفت. بله بله. چای وخوریم؟ نه وخوریم. تو وخوری، چیزی توش نوریختم. نه متشکرم. فقط یه لطفی کن به من بگو که این تلگراف دوم کی به دستت رسیده. همین الان رسید. آه این توش چی نوشته بید؟ این توش نوشته بید که این عروسی نباید سر بگیره و اگر بگیره سر تو یعنی شیرفراد و وبر و وزار روی سینه. خیلی خطرناک بید شیرفراد. گوشون به من. خب شما چرا به عنوان پسرم ایشون باهاشون صحبت نمی کنید؟ مثلا من چی بگویم؟ من کاری ندارم. خب مثلا بگو که ازدواج شطوریه که دم در خونه همه خوابیده. من نفهمم. نفهمی؟ میگم این یه شطوریه که دم خونه همه خوابیده. من نفهمم. الان این شطوره دم خونه سردار خان خوابیده، فهمیدی الان؟ نفهمم. ها بابا گوش بگیر، ایش یعنی ایش شطوره که الان ایش شطورم منم. ها من نفهمم. خب چی میفهمی؟ اونی که میفهمی و بگو بهت بگی. الان بهت بگویم، من اینو فقط بدونم که من به عنوان انسانی که انسان شرافتمند و یک آدمی که خوب بشده، فقط اینو بدونم که این عروسی نباید سر بگیر، اگه سر بگیره خون و خون ریزی بشد. من اینو فقط بدونم. چقدر تو با محبت شیرفراد، خیلی با محبت. این مهر شیرفراد تو دل من لونه وکر شیرفراد، من تو رو دوست داشته بیدم. من الان خیلی مهربون بیدم. آره؟ خب اب نداره، حالا یه فکری به حال اون میکنیم. الان بلندشیم بریم خونه سردار خان. ها بریم. تو کجا ویای؟ نه تو کجا ویای؟ نه تو کجا داری ویای؟ تو کجا ویای؟ من تو کجا ویای؟ خب نه ویام گیر ودادی تو هم. خب نه ویام. سرت هوا انداز پایین، یه کمی قصه بخور. خب الان من نمیخوام قصه بخورم، کیه باید ببینم؟ نفهمه، هیچی نفهمه. این مراسم هم میدانی چیه؟ چیه؟ هیچی نودانه، ای هیچی نودانه. خب بخورین حالا. بفرمایید، تا یخ نمکرده. الان داری چی کار میکنی؟ تخت حلقوب هم که نیست. من اعتراف میکنم که در چیستان شام امشب از دور مسابقات خارج شدم. این یه روز آبروی ما رو نببره ها، امشب خوابش نببره. گوش بگیر ببی چه بگویم. بله. این آخرین آش نخود خورون عروس بید، آخرین آشیه که عروس در نزد بو و موهاش بخوره. بفرمایید تا یخ نوا کرده. خود آش بود پر. ببخشید من به جا نیاوردم. اونی که با قاشق بخورم قاشق. حالا چرا همه گریه میکنن؟ الان داریم با خانواده عروس هم در دیوه کنیم. خسته نباشید همه گیر. حالا بسه دیگه. بری کجا خانوم؟ بریم از آرایشگاه وقت عروسی بگیریم. بریم. چی فرحان آوازه خودت باش. با اجازه سالار خان ببخشید. خب سردار خان، من و میرم برای اصل مطلب. بریم سر اصل مطلب. ببین سالار جان،
یک سری مخارجی هست که اینها به عهده ماست. مثل لباس داماد، مثل سلمونی خانوم ها، مثل جهیزیه عروس. بقیهش دیگه به عهده شماست دیگه. من قبول داشته بیدم. چه بهتر که همین اول مشخص بشه که آخرش اختلافی نبیاد. آفرین. ببین سالا جان، این 500 تومن من میدم بشین بعدا باهات مزاری. این 400 تومن شما بعد رسدا. خب حالا اینم من باید چقدر به کی بدم؟ 300 تومن بده به سردا. 300 بدم به سردا. خب این 400 تومن شما بده به سالا. 300 تومن شما باز که نشو تو قاطی کردی. 100 تومن به 300 تومن و 400 تومن رفتی. ببین سردا باز داری کلک بزنی. باز چرا شلوغ بکنی؟ شما بده به شیر فرهاد بده. اجازه بدید. یه لحظه به من اجازه بدین. کاملا روش غلطیه. کاملا روش غلطیه. ببینین یک نفر باید مادر خرج باشه. این چه حرفیه وزنی؟ ای داده بیداد. اما را دست جوانای حالا که احترام بزرگتر کوچکتر اصلا حالشون نباشه. نه مثل این که سوء تفاهم شده. ببینین مادر خرج باشه. کلمه را و گفت. ببینین همین شخصی که من میگم در واقع بهش وای گولنسج، کسی که تمام مخارج رو به عهده میگیره و بعد باقی آدمو بهش پرداخت میکنن پولو. حالا چی باید؟ ایم خوب بید. حالا چی باید بشه مادر خر؟ کیانوش چطور بی؟ اصلا حرفشون از این شما حساب کتابتون درستی. حساب کتاب موابوهای من درست نبی؟ حساب کتاب ما و لیلون درست نبید. سردار خان. بله درست نبید. این تن رو خاک کردی تو یک اون با هم رفاقت کردن. حساب کتاب من بد بید. نه توی مدت مولای درد حساب کتاب شما نمی رفته. حالا من چی؟ شما عالی بید. یک بید. پکیانوش مادر خرج. قبول. مات. الان به خودتون باختین. نه من هیچ وقت توی بازی های یه نفرم موفق نبیدم. بله اصلا. بیا حالا دو نفره بازی بکنیم. بیا. نه متشکرم شیفه عادی، یک کار مهمی باهات دارم. بگو. فقط یک مسئله. داد نمیزنی، بی خودی عصبانی نمیشی، از کوره در نمیری، اینا رو بهم قول بده. بگو. رفتم پاسکا یه سری زدم. سیمای تلگراف 10 روزه که قطعه. خب این که چه؟ یعنی این که تلگرافی به دوبرره زده نشده. خب این که چه؟ یعنی این که کیوون به دوبرره اصلا تلگراف نزده که میاد و تو رو میکشه و تو رو نابود میکنه و تو باید گورتو بکنی. خب این که چه؟ یعنی این که تو مغز تعطیله. یعنی این که اصلا کیوون، این لولویی که دوبراره از کیوون برام درست کرده وجود نداره. اصلا کیوون تو رو تهدید نکرده. تمام این کارا رو این دوبراره کرده واسه این که ازدواج تو رو با لیلون به هم بزنه. من اینو بکشمش. اصلا بی خود فایده نداره. اون اگر می‌خواست بی خیال شه تو حالا بی خیال شده بود. یه کاری هم دست خودت میدی. هیچ فایده نداره. من نمیدونم. ببین این چند بار گفته من لیلون رو دوست ندارم. پس چرا ولکن ماجرا نیست؟ برای که هشت پلکوه شده. این که گفتی یعنی چه؟ هشت پلکو به مرد چلون به ای وی گلنس جدک که از طرف رقیب هشت پلکو شده باشه. فهمیدم. ایتا من هشت پلکو نکنه ولکن نبید. بگو هم برات یه چای بیارم. چای لیوانی چی؟ چای کمرنگ با حال بیدا. دفعه تو بچه رو چای نوخوری اعضا منو خورد. بایی چایی وخور دیگه.
گوش بگیر ببی چه وگوم. ها وگو. میخوام یه چیزی رو بهت وگوم. خب وگو. گفتن ای چیزی که وخوام بگوم سخت بید. ها وگو، من تحملش داشته بیدم شیر فرد. وگو. ها وخواستم وگوم که من هشتب لکوی تو وشدم. تو هشتب لکوی چی؟ هشتب لکوی تو وشدم. ها هشتب لکوی من وشدی. تو مرا هشتب لکو وکردی. تو به من ضربه وزدی. من ضربه وزدم. آه خب مثلا چی وشده؟ ای بلغیس وشناسی؟ ها بلغیس خواه. من تا حالا سه بار رفتم خواستگاریش، به هم جواب ندادم. خب چی وشد؟ میدانی چرا؟ ها چون تو را دوست داشته بید. منو دوست داشته بید؟ حرف مو بزنی. حالا این نمونه. سلام بلقیس خانم. سلام آقای دوبراره، خوب بیدین؟ خش بیدین؟ با اجازه. ها علا گرفتی؟ ها حالا ای که هیچ. ها ای دفنه دوبرریه را میشناسی؟ وشناسه، مهم جواب نوداد. من یک سال از عشقش مریض بیدم. خب از چی وشد؟ حتی حاضر نشدن برای خواستگار زنون یک همورن. میدانی چرا؟ تو زیادی دیگه منو چت فرض کردی. ها چون تو را دوست و داره. منو دوست و داره؟ آه نگاه بکن. سلام دفنه خانم دوبرریه. به به، سلام آقای دوبراره، خوب بودین؟ آه الان گرفتی؟ خوب، نه من باورم نباشه. گوش بگیر ببین چه بگویم. من این لیلونم از سر اجبار و گرفتم. از سر اجبار و گرفتی؟ یعنی من تو رو هشتب لکو و کردم؟ هشتب لکو کن. جذاب. زر بزن. زر بزن. پدر درار. با من بیدی؟ بیچاره کن. جاذبه. من هشتم لگود بکردم شید من. پس من الان برم این تلگرام بذارم به کیوون که این لونه عشق شما رو خراب نکنه. من مرد جذابی بیدم. ببخشید شما دیالوگ هم داشتین؟ ها داشتم. بفرمایید. این خیلی کم بید آخ کیانوش، من اگه دم در مغازم واسطه بودم بیشتر از اینا در وی بردم. خب نمیشه، خب بودجه ما محدوده برای این کار دیگه. من با این پول به دوبراره نگام در نکنم، چه برسه بهش سلام بکنم. بفرمایید خانم. مرسی. خواهش میکنم. بفرمایید. بفرمایید. خیلی لطف کردی. شما عالی بازی بکردم، امکان نبود را شک بکنم. شما کاملا اصلا بازیتون عالی بود، خیلی خوب. بفرمایید. این کم بید، ورم بهش بگم همش نقشه بیدار. بفرمایین. بفرمایین خانم. خیلی لطف کردین. خیلی ممنونم، متشکرم. گوش بکنی چی بگوام؟ برنامه پذیرایی باید خیلی خوب باشه. ها آبروی سالار خان در بیم. همه با هم دم در وایستیم. از مهمونا استقبال بکنیم. بعد همه با هم بریم تو، از مهمونا پذیرایی بکنیم. بعد همه با هم بریم به غذا سرکشی بکنیم. بعد همه با هم مهمونا رو بدرقه بکنیم که برن خانه شون. بعد همه با هم بریم جارو بکنیم، جمع جور بکنیم. آه این خیلی خوبی. خوبه. این برنامه ریزی هم من انجام بدم. خیلی خوبی. این برنامه ریزی موافقت داشتم. شما با اینکه خیلی خوب موندیم ولی دارین اشتباه میکنین. این برنامه ریزی افتضاحه. یعنی اگه تو فکر میکنی بلدی، ها تو وگو چه وکنیم؟ خب ببینیم باید تقسیم وظایف بکنیم. ها ای الا ای که ای تقسیم وظایف که گفتی ای یعنی چه؟ یعنی این که هر کسی یک کاری رو انجام بده، هر کاری محول بشه به دو نفر، به یه نفر، به دو نفر. یعنی این که همه با هم نرن
قضا بکشن همه با هم نرن استقبال همه با هم تقسیمیه که گفت ای ایم خوب آره من از مهمان ها استقبال بکنم نه این نوشت این نوشت برای که سهرناز اخلاقش تند بید و این به مهمان ها ور میگرده یه چیزی وگو ناراحت بشن این استقبال از مهمان ها بذاریم برای کیانوش بسیار خوب درست گفت برای اولین بار درست گفت من از مهمون ها استقبال استقبال شیفرهاد منم از مهمون ها پذیری برکنم وی تو نه نه وشه تو دست و پاچو لفتی بیدی وزن یه چیز رو خراب کنی همون آقا کیانوش ما زحمتش رو وکش دست شما در نمیاد یعنی پذیرایی هم با من ها اینم بود همچی مگوه پذیرایی انگار بخواد کوه وکنه ها اینم که عزیز منم برم به قضا سرکشی بکنم نه مو نه وشه شما موهای داماد بیدی باید تو مجلس باشی همین کیانوش به قضا سر بزنه ها اینم درسته اونم با من اینم که با ایشون دیگه چه میمونه جمع و جور کردن این جمع و جور کردن جارو کردن بعد مراسم ای با من اشتباه نکنی پسر تو داماد دیدی ناسلامتی تو باید حواست به مهمونا باشه جمع و جور چیکار داشته بودی جمع و جور کار دیگه سرای دیگه بی پس ها این جمع و جور کردن جارو کردن پم ای بهده کیانوش ها موافق میدم الان تقسیم وظایف کردیم تو ها الان تقسیم وظایف شد بین همه تو حالا این وسط پس چرا هیچ چی به عهده نبگیری تو چه غلطی و کنی اینجا من این خیلی تنبل و بیار بی همش از زیر مسئولیت چانه خالی بود حالم به هم بخور به هیچ دردی نبخوره ای به هیچ دردی نبخور چطور تو با این زندگی بکنی مجبور بی شیرفرها نه با شما نیستم با اخوی هم شیرفرها شیرفرها میگم که حالا که تو داری متأهل میشی و میری سر و سامون میگیری و اینا کوله بار عشقتو به منزل رسوندی الان داری به چی فکر میکنی؟ به هیچی آبا خسته نباشی و گوهم کیانوش کیانوش آش تو کیانوشی و خب کیانوش کیانوش و گوهم که مکف عروسی ما دارم ای کول بار عشق به منزل ورسونم متأهل وشم تو داری به علاوه چی فکر بکنی؟ من به چی فکر میکنم؟ خب من دارم این فکر میکنم که خب خیلی خوشحالم اولا هم تو راحت میشی هم من راحت میشم از این وضعیت و همین که به هر حال تو سر و سامون میگیره زندگیت خیال منم راحت میشه البته دلم هم برای تنگ میشه دلت برای چی تنگ باشه تو هم با من ویای یعنی چی؟ ویای کجا؟ تو با من ویای کجا میام؟ اصلا امکان نداره اصلا حرفشو نزن اصلا ابدا حالا میبینی و خب حالا میبینی
عروسی خوبان بید، ایشالله مبارکش بید، وصل بزرگان بید، ایشالله مبارکش بید. دست همه که درد نبکنه. چقدر شد؟ جون شما 5 تومن بشه. ببخش شاهنامه سرودین مگه؟ ترانه عروسی از خودم در بکردم، از شاهنامه خیلی مهم تر بید. ترانه عروسیتون رو قبلا یه جایی شنیده بودم. توی دست وزاره نقطه حساس من ها. با این هیکلتون نقطه حساس هم دارین شما پر؟ بله زوغ ترانم، ترانه منو لطمه بزنی تو. ببخشید بفرمایید این پولو بگیرید تا خسارت زوغ و غریحتون از بنده نخواستی تشریف ببرید. این گوشه نداشته بید. ببخشید من هیچی همینجا بودم. آه نه دروغ نه بگو. داشتم به بگور پول میدادم. بله. خب قبلش کجا بودی؟ قبلش در معیت عروس و داماد و عقبیتون کنار اون خره داشتم میومدم. راست بگو. بعدش کجا بری؟ بعدش در معیت باقی حمالا به حمالیم ادامه میدم در عروسی عقبیتون. خوبی دادم بده. گوش بگیر، از جلوی چشمام دور بشی، چشمات در بیارم. حالا به مناسبت این عروسی یه شوبری بازی از خودم براتون در بکنم، حال بکنی. الان این کلاه می‌بینی؟ الان توی این کلاه خالیه. الان می‌بینی؟ نمی‌بینی؟ می‌بینی خالیه. الان نگاه بکن. الان ببین دوباره خالیه. این خالیه. خالیه. حالا یه عده سوت از خودم براتون در بکنم. این بد پوزا نگاه کن، انگار نون قلیفی گذاشته رو سرش. ببند حلقه تا هم باز کن، فرقی ندارم. پیره مرد تو از اون موی سفید خجالت نمی کشی؟ نه چشم عروسیه پسرم به چیگم؟ صدای کلنگ گورش داره به گوش میرسه، حرکات بنده. ببند حلقتا. مهموناشون رو نگاه بکن، هرچی قلمبه و سلمبه و چلمبه بی دعوت بکردن عروسی آبرومون بله. خانوم اینقدر سخت نگیر، ها چشونه بنده خدا. سردار خان فهمیده بیدی و خان به مهمونامون تو ظرف روی غذا بده؟ خب بدن. بدن؟ غلط فکردن. ما چی گناهی کردیم به پست این برره یا خورده بیدیم آخه؟